از مشت غبار ما صد نالہ بر انگیزی، نزدیک تر از جانی باخوئے کم آمیزی. در موج صبا پنہاں دزدیدۂ بے باغ آئی، در بوئے گل آمیزی با غنچۂ در آویزی. مغرب ز تو بیگانہ مشرق ہمہ افسانہ، وقت است کہ در عالم نقش دگر انگیزی. آن کس که به سر دارد سودای جهانگیری، تسکین جنونش کن با نشتر چنگیزی. من بندۂ بے قیدم شاید که گریزم باز، این طره پیچان را در گردنم آویزی. جز نالہ نمی دانم گویند غزل خوانم، این چیست که چون شبنم بر سینۀ من ریزی.